من مقصد گذاشتم که با امر خود و دل خواست از طرف جماعت دیوت واروق به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان سفربر گردیده حرز شهروندی خود را در نزد وطن مادر ادا نماید. اهل‌دین بهادرزاده فرزند رئیس شهر اصفهان بهاودین بهادرزاده ختم کرده دانشگاه ملی تاجیکستان فاکولته حقوق شناسی در روز نخستین موسم بهاری سفربری به عسکری که در جماعت دیهات واروق دایر گردید اظهار داشت که می‌خواهد اختیاراً در صف‌های قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان ادای خدمت حربی کند. مرا حس وطن دوستی، محبت به هموطنان و درک مسئولیت و عهده‌داری شهروندی به ادای خدمت حربی وادار می‌کند. زیرا وطن قیمتترین تحفه تقدیر برای هر انسان است. انسان تنها در وطن عزیز خویش به همه آرزو و آمال نجیب خود میرسد. همه ما باید شکرگزار باشیم که چنین وطن آباد و زیبا، آسوده و رو به رشد داریم و تمام شرایط بهر رسیدن به قله‌های مراد برای جوانان مهیا است. ابراز داشت اهل‌دین بهادرزاده. مقدس‌ترین قرض فرزندی دفاع از مرز و بوم وطن است. خدمت حربی یک نوع مکتب بزرگ جوانمردی و شجاعت، دلیری و صداقت و اثبات محبت و صمیمیت به میهن عزیز می باشد. از طرف دیگر آرامی و آبادی در کشور، امنیت و سعادت در هر یک خاندان، خنده های بیغش کودکان و نفس آسوده پدر و مادران از جسارت و متانت، اراده قوی جوانمردان وطن دوست دیار از احساس بلند خودشناسی و میهن پرستی ما جوانان وابستگی کلان دارد. علاوه نمود او: همچون فرد جامعه وطن پس از ختم فاکولته حقوق شناسی دانشگاه ملی تاجیکستان تصمیم گرفتم که از جماعت دیهات واروق به خدمت حربی سفربر شوم. سهم خود را در حمایه مرز بوم اجدادی گذارم. زیرا برای من از واروق رفته خدمت کردن نه تنها عهده‌داری شهروندی بلکه مسئولیت و افتخار است. واروق سرحد سرحد و مرکز ننگ و ناموس است. غرور ملی و وطنداری ما پیش از همه در آن ظاهر می‌گردد که موقع رسمی دولتی خود را حمایت کنیم و سیاست پیشروی معظم ملت محترم امامعلی رحمان را جانبداری نماییم. مستحکمی اراده پدر، وطن پرستی و صداقت آن کس نسبت واروق نیرو و مسئولیت مرا بیشتر میکرد و این تصمیم برای ما افتخار و شرف است. اهل‌دین بهادرزاده نیت دارد که بعد ادای خدمت حربی سهم خود را در پیشرفت تاجیکستان عزیز گذارد.